موقعی که داری از ته دل از خوشحالی فریاد میکشی، مغزت فکر میکنه داری زنده زنده خورده میشی. بدن ما هیچ تفاوت صوتی بین وحشت مرگبار و شادی بی حد و مرز قائل نمیشه. یک دکمه اضطراری در اعماق گلو که کنترلش دست شما نیست. یک قررش پنهان که هزاران سال پیش برای نجات قبیله طراحی شده بود. سلام، اینجا هیستوری کهنه. تا حالا فکر کردین چرا صدای فریاد کشیدن ما توی ترن هوایی یا لحظه برنده شدن یک جایزه بزرگ شبیه فریادهای کسی که داره از دست یک قاتل فرار میکنه؟ امروز میخوایم بفهمیم پشت پرده این قررش وحشتناک چه راز تکاملی عجیبی پنهان شده. صدای فریاد انسان یک فرکانس کاملا غیر عادی و خشن داره. فیزیکدانها به این فرکانس خاص زبری یا رفرانس صوتی میگن، صدایی که مغز به هیچ وجه نمیتونه اون رو نشنیده بگیره. این طول موج مستقیما وارد بخش پردازش مغز شما نمیشه. راز فریاد زدن اینه که مستقیما میانبر میزنه به مرکز آلارم و ترس مغز. وقتی فریاد میزنیم، فرکانس صدا مثل یک چاقوی تیز سیستم دفاعی شنونده رو سوراخ میکنه تا در کسری از ثانیه بدن قفل بشه و آماده ی واکنش بشه. در دوران باستان فریاد کشیدن تنها تلگراف فوری انسان بود. کلمه ای وجود نداشت تا نزدیک شدن پرنگ وحشی رو خبر بده. یک فریاد بلند کل قبیله رو در یک ثانیه بیدار میکرد. فرکانسی مرگبار که مثل موج انفجار در جنگل پخش میشد. پس فریاد در وهله اول یک سلاح ارتباطی برای نجات گروه بود. اما یک سوال مهم: چرا در موقع خشم وقتی روبروی یک فرد دیگه قرار داریم و هیچ خطر جانی دیگه‌ای وجود نداره باز هم گلومون رو پاره میکنیم؟ موقع خشم مغز باستانی شما خیال میکنه وسط میدون جنگه. ماهیچه های سینه منقبض میشن تا ریه ها تا آخرین حد پر بشن. نشون دادن دندون ها و بزرگتر جلوه دادن هیکل یک غریزه است. فریاد خشم یعنی من از تو قوی ترم و عقب نشینی نمی کنم. این دقیقاً همون کاریه که گرگ ها، شیرها و شامپانزه ها انجام میدن. اونا قبل از جنگ قررش میکنن تا حریف رو بترسونن و بدون خونریزی برنده بشن. فریاد خشم ما قررش باستانی بدنمونه تا به حریف بگه نزدیک نشو وگرنه تیکه تیکت میکنن. اما چرا موقع خوشحالی شدید هم دقیقاً همین فرکانس رو میسازیم؟ مغز انسان برای احساسات شدید یک ظرفیت محدود داره. وقتی هیجان از حد مجاز بگذره سیستم عصبی اورلود میکنه. انرژی الکتریکی انباشته شده باید فوراً از بدن خارج بشه. به این پدیده میگن سرریز عصبی. برای مغز فرقی نداره این انرژی از کجا میاد، از یک عصبانیت شدید یا یک خوشحالی بی حد و مرز. وقتی این سد بیولوژیکی بشکنه، مغز دریچه های گلو رو باز میکنه تا این انرژی به صورت یک فریاد بلند خارج بشه تا سکته نکنیم. ریشه فریاد شادی به پیروزی در اولین جنگ برمیگرده. وقتی دشمن یا شکارچی غول‌پیکر بالاخره روی زمین میافتاد، قررش پیروزی به بقیه قبیله اعلام میکرد که ما زنده موندیم. یک نمایش صوتی قدرتمند برای اعلام حاکمیت روی زمین باستان. وقتی توی استادیوم فوتبال تیمت گل میزنه و فریاد میزنی، مغز باستانی فکر میکنه همین الان توی قبیله یک ماموت شکار کردی یا دشمنت رو شکست دادی. این صدای پیروزی بقاست که در گلوی تو طنین انداز میشه. فریادهای دست جمعی مثل یک چسب اجتماعی قوی عمل میکنن. وقتی یک قبیله همزمان با هم شروع به غرش میکنن، ترس تک تک اعضا در هیاهوی جمعی ذوب میشه. اتحادی آهنین که هیچ غریبه‌ای جرأت شکستنش رو نداره. به خاطر همینه که توی کنسرت ها و استادیوم ها فریاد کشیدن حس بی‌نظیری از آرامش و قدرت بهتون میده. مغز سیگنالی دریافت میکنه که تو تنها نیستی، عضوی از یک گله قدرتمند هستی که هیچ خطری اون رو تهدید نمیکنه. بعد از هر فریاد بلند یک طوفان شیمیایی در بدن رخ میده. اندروفین و دوپامین به سرعت توی رگ‌ها آزاد میشه. یک آرامش عمیق و ناگهانی تمام ماهیچه ها رو فرا میگیره. انگار بدن یک بارگذاری مجدد بیولوژیکی انجام داده باشه. فریاد کشیدن مثل یک مسکن طبیعی عمل میکنه.
وقتی عصبانی هستید یا از فرط خوشحالی جیغ میکشید، بدن هورمون‌های استرس رو تخلیه میکنه تا ضربان قلب و فشار خون بالا نره و به رگ‌ها و مغز آسیبی وارد نشه. دنیای مدرن امروز ما رو مجبور به سکوت و آرامش کرده. قوانین تمدن قرش‌های باستانی ما رو بی‌تربیتی تلقی میکنه، اما سرکوب این نیاز غریزی بدن رو بیمار و فرسوده میکنه. انرژی‌های حبس شده که راهی برای خروج از گلو پیدا نمی‌کنن. ما قرش کردن رو فراموش کردیم، اما بدنمون نه. به خاطر همینه که بعضی وقتا بی دلیل دلتنگ طبیعت میشیم، یا دوست داریم وسط یک کویر خلوت تا جایی که حنجرمون اجازه میده بلند فریاد بزنیم. فریاد زدن یک لرزش عمیق برای بیدار کردن غریزه های کهنه است. مکانیزمی امن که شما رو به ریشه های واقعیت متصل میکنه. کدهای باستانی که هنوز در رگ‌های ما جریان دارن. آینی جاودانه برای بقا در این دنیای بیرحم و تاریک. پس دفعه بعدی که از عصبانیت یا خوشحالی فریاد کشیدید، خجالت نکشید. این بدنتونه که داره یک سیستم دفاعی و امنیتی چند هزار ساله رو اجرا میکنه تا از فروپاشی جلوگیری کنه. در پناه خدا باشید.